تصور کنید تو شرایطی هستید که دسترسیتون به ماده‌ای که مصرف می‌کردید قطع شده. مثل جنگ، بحران، جابجایی اجباری یا هر اتفاق دیگه‌ای که این روزها ممکنه پیش بیاد. یا حتی زیر فشار رئیس یا صاحب کارتون یا حتی یکی از اعضای خانواده مجبورید فوراً ترک کنید. به این شرایط میگن ترک اجباری. مهم نیست چه ماده‌ای مصرف می‌کردید. الکل، تریاک، هروئین، متادون، شیشه، گل یا هر چیز دیگه‌ای. بدن شما برای 2 هفته وارد مرحله‌ای میشه که میتونه به شما آسیب جدی و خطرناکی بزنه. من تو این مجموعه برای هر کدوم از 6 دسته اصلی مواد، یعنی تریاک و مشتقاتش، متادون، شیشه، الکل، بنزودیازپین‌ها و کانابیس یا ماریجوانا، یه راهنمای دقیق، کامل و مجزا آماده کردم که تو روزهای قبل منتشر شده. پیشفرض من تو این مجموعه این بوده که شما دسترسی به مواد ندارید و مجبور به ترک هستید و هدف فقط یه چیزه: تحمل کردن و سالم گذروندن این 2 هفته. تو این قسمت به جمع‌بندی نهایی میرسیم. این قسمت آخر از یه مجموعه 8 قسمتیه. اگه قسمت‌های قبلی رو تا اینجا دنبال کرده باشید، یه نکته واضح شده. همه ترک‌ها یه چیز مشترک دارن. بدن شما به یه ماده خارجی عادت کرده و حالا تو نبود اون در حال تطبیق دوباره است. این تطبیق تو همه مواد باعث یه سری علائم مشترک میشه. بیخوابی، اضطراب و بیقراری، تحریک پذیری، کاهش تمرکز، ولع مصرف مجدد، اختلال تو اشتها و خستگی مفرط. استفاده کافی از آب و املاح، خواب کافی تا جایی که ممکن باشه با کمک داروهای مجاز، تغذیه حتی به شکل اجباری، حتی وقتی اشتها وجود نداره، با وعده‌های کوچیک و مکرر، پرهیز از الکل و مواد دیگه، همینطور پرهیز از تصمیم‌گیری‌های مهم تو این 2 هفته، اصول مشترک بقا و درمانه. تو ترک الکل و بنزودیازپین‌ها خطر اصلی تشنج و مرگه. قطع ناگهانی هم میتونه کشنده باشه. نیاز به کاهش تدریجی و استفاده از بنزودیازپین تو ترک الکل و یا تبدیل دارو به دیازپام و کاهش تدریجیش تو ترک بنزودیازپین‌ها هم وجود داره. استفاده از تیامین هم برای هر دو واجبه، به خصوص برای ترک الکل. تو ترک تریاک و مشتقاتش خطر اصلی کم آبی شدید ناشی از اسهال و استفراغه و بیخوابی طاقت فرسا هم وجود داره. این ترک کشنده نیست اما فلج کننده است و کلونیدین داروی اصلی مورد استفاده است. تو ترک متادون خطر اصلی طولانی بودن ترکه، اوجش تو هفته دومه و این باعث ایجاد یه بیقراری روانی شدید میشه. نیاز به صبر بیشتر و مدیریت دقیق‌تر خواب وجود داره. تو ترک شیشه خطر اصلی سایکوز، افسردگی شدید و بیخوابی مطلقه. خواب اولویت اول و مطلق درمانه. بنزودیازپین‌ها هم باید برای جلوگیری از وابستگی با احتیاط استفاده بشن. تو ترک کانابیس خطر اصلی بیخوابی و تحریک پذیریه. خطر مرگی وجود نداره اما آزاردهنده است. نیاز به مدیریت خواب با ملاتونین و یا دیفنهیدرامین و همینطور فعالیت بدنی وجود داره. حالا نقش خودت به عنوان مصرف کننده چیه؟ در واقع چه کارهایی باید بکنی تا زنده بمونی؟ اولین مورد اینه که داروها رو دقیق مصرف کن، نه کمتر نه بیشتر. اگه پزشک گفته هر 8 ساعت کلونیدین، رعایت کن. اگه برای الکل دیازپام تجویز شده، سر وقت بخور. خودسرانه دوز رو کم یا زیاد نکن. مورد دوم اینه که استفاده از مایعات رو جدی بگیری. تو ترک تریاک و الکل کم آبی میتونه کشنده باشه. تو ترک شیشه کم آبی روانپریشی رو تشدید میکنه. روزی حداقل 2 تا 3 لیتر آب و املاح استفاده کن. اگه استفراغ میکنی جرعه و مداوم استفاده کن. مورد سوم اینه که خواب رو تو اولویتت بذاری. اگه نمیخوابی حتما به پزشکت بگو. بیخوابی تو ترک الکل و شیشه میتونه کشنده باشه. تو ترک تریاک و متادون هم بیخوابی خیلی طاقت فرساست. در واقع تو از هر چیزی که برای خواب لازم داری باید استفاده کنی، از ملاتونین و دیفنهیدرامین تا بنزودیازپین. چهارمین مورد اینه که علامت‌های خطر رو بشناسی. فرق بین طبیعی و خطرناک رو بلد باش. اگه تب کردی، تشنج کردی، صداهایی شنیدی یا گیج شدی، فوراً باید کمک بخوای.
پنجمین مورد اینه که خودتو تنها نذار. حتما یه نفر کنارت باشه که هر چند ساعت یک بار تو رو ببینه، مخصوصا تو ترک الکل و بنزودیازپین ها. اگه تنها هستی با کسی هماهنگ کن که هر چند ساعت یک بار بهت سر بزنه یا با تو تماس بگیره. ششمین مورد اینه که الکل و مواد دیگر رو وارد بازی نکن. حتی یه جرعه الکل برای آرامش، حتی یه نخ گل برای خواب، همه اینها مسیر رو منحرف میکنن و ترک رو سخت‌تر و یا خطرناکتر میکنن. اگه از اطرافیان یه مصرف کننده هستید، شاید ندونید دقیقاً باید چیکار کنید. تو این دوره چند تا وظیفه مشخص دارید. اولین مورد اینه که ناظر باشید. علائم خطر رو بشناسید. اگه فرد تشنج کرد، به پهلو بخوابونیدش و دهنش رو باز نگه دارید. اگه تب کرد یا گیج شد، سریعا به پزشک اطلاع بدید. یادآور داروها باشید. تو شرایط ترک، فرد ممکنه تمرکز نداشته باشه و داروش رو فراموش کنه. یادآوری کنید که داروش رو سر وقت و به دقت استفاده کنه. سومین مورد اینه که مایعات و تغذیه رو فراهم کنید. مرتب به اون اطلاع بدید که آب و املاح استفاده کنه. اگه اشتها نداره، غذاهای سبک و کوچیک بخوره. چهارمین مورد اینه که محیط امن ایجاد کنید. تو ترک شیشه یا الکل ممکنه فرد پرخاشگر بشه. اشیای خطرناک رو از دسترس دور کنید. اگه توهم داره، با اون بحث نکنید، تاییدش هم نکنید. فقط بگید من این صداها رو نمیشنوم، ولی میدونم تو میشنوی. پنجمین مورد اینه که هیچ وقت قضاوتش نکنید. این 2 هفته جای نصیحت و سرزنش نیست. فرد تو بدترین شرایط جسمی و روحی زندگیشه. تنها کاری که باید بکنید اینه که کمک کنید زنده بمونه. و مورد آخر اینه که خودتون رو فراموش نکنید. نگهداری از یه فرد تو ترک خیلی فرساینده است. اگه خسته شدید، از دیگران کمک بخواید. خودتون هم آب بخورید، بخوابید و استراحت کنید و رو تغذیه خودتون خیلی حساسیت به خرج بدید. یه سری خطوط قرمز تو 2 هفته اول ترک به صورت مطلق و قطعی وجود دارن. اگه رد شی، مرگ یا آسیب جدی در انتظارته. هیچ وقت الکل رو با داروهای ترک ترکیب نکن. ترکیب الکل با بنزودیازپین باعث ایست تنفسی میشه. ترکیب الکل با کلونیدین باعث افت فشار خون خطرناک میشه. هرگز دوز دارو رو خودسرانه افزایش نده. بیشتر خوردن بنزودیازپین یا کلونیدین میتونه کشنده باشه. هیچ وقت الکل یا بنزودیازپین رو به صورت ناگهانی قطع نکن. کاهش تدریجی یکی از اصول واجبه. قطع ناگهانی یعنی تشنج و مرگ. هیچ وقت فرد رو تو اوج ترک تنها نذارید. مخصوصا تو روزهای 2 تا 5 تو ترک الکل، روزهای 3 تا 7 تو ترک تریاک و روزهای 7 تا 14 تو ترک متادون. هیچ وقت توهمات رو نادیده نگیرید. توهم تو ترک شیشه یا الکل نشونه روانپریشی و نیاز به مداخله جدی و فوری داره. هرگز تشنج رو دست کم نگیرید. یک بار تشنج یعنی دفعه بعد ممکنه تشنج قطع نشه. بعد از تشنج حتما باید به پزشک مراجعه کنید. هرگز افکار خودکشی رو نادیده نگیرید. تو ترک شیشه و متادون افکار خودکشی خیلی شایعه. اگه فرد گفت میخوام خودم رو بکشم یا زندگیم بیفایده است، خیلی جدی بگیرید و به فکر کمک باشید. این مهمترین نکته‌ایه که باید تو ذهن داشته باشید. ترک ماده پایان راه نیست، بلکه شروع یه راه جدیده. خیلیا فکر میکنن اگه این 2 هفته رو تحمل کنن و مواد از بدنشون پاک بشه، همه چیز درست میشه. این یه باور اشتباهه. ترک فقط پاکسازی جسمی نیست. بدن شما از ماده پاک میشه، اما مغز و روان شما هنوز همون جاییه که بود. همون عادتها، همون باورها، همون راههای اشتباه برای مقابله با استرس. پس اگه این 2 هفته رو با موفقیت پشت سر گذاشتید، تبریک میگم. شما یه جنگ بزرگ رو بردید. اما جنگ اصلی تازه شروع شده. ساختن یه زندگی جدید بدون مواد. تو این 2 هفته همه توجه شما معطوف به بدن شده. نبض، فشار خون، آب بدن، تشنج، خواب. و درست هم همینه. بدن باید زنده بمونه. اما اگه فقط بدن زنده بمونه و روان نابود بشه، چه فایده ای داره؟
روان شما، ذهن، احساسات، خاطرات، باورها همشون نیاز به زمان دارن تا دوباره ساخته بشن. همونطور که کبد بعد از سالها مصرف الکل باید ترمیم بشه، همونطور که گیرنده های مغز بعد از شیشه باید بازسازی بشن، روان شما هم باید یاد بگیره که دوباره کار کنه. حالا روان به چی نیاز داره؟ روان به زمان نیاز داره، هفته ها و ماه ها، نه 2 هفته. روان به صبر نیاز داره با خودتون مدارا کنید. روان به حمایت نیاز داره، حتی اگه آدم تنهایی هستید تو این مسیر به یه نفر نیاز دارید، حتی برای حرف زدن. روان به معنا نیاز داره. چرا میخواید پاک بمونید؟ اگه دلیلی ندارید هر ولعی میتونه شما رو زمین بزنه. روان به قبول ضعف نیاز داره، اینکه قبول کنید آسیب پذیر هستید و نیاز به کمک دارید و همیشه قوی نیستید. بدن شما تو این 2 هفته زنده مونده، اما روان شما ممکنه ماه‌ها بعد هم زخمی باشه. این زخم‌ها رو ببینید، انکارشون نکنید و برای درمانشون وقت بذارید. 8 قسمت رو پشت سر گذاشتیم. اگه الان تو شرایط ترک اجباری هستی، این موارد رو به یاد داشته باش. بدون با چه ماده‌ای طرفی، داروها رو درست مصرف کن، آب و املاح رو جدی بگیر، علائم خطر رو بشناس، تنها نمون و در نهایت بدون ترک پایان راه نیست. بدن تو این 2 هفته با کمک و راهنمایی زنده میمونه، اما روان تو به شرطی زنده میمونه که قبول کنی زخمی هستی و التیام زمان میخواد. هیچ قرصی برای التیام روان وجود نداره جز خودت و اونایی که دوستت دارن. موفق باشی.